2650 روپیه. 2650. آردم 13. کدام برنج؟ 30 روپیه. ارزشم. خب. چرا دیگه چی 30 روپیه؟ دیگه آردم 1330 روپیه. خب. همین یک روغن قیمت است. کدام روغن؟ مره 1770 گفتی. نخنامه داری؟ نخنامه است اینجا. کجا؟ سای کوبش. نخنامه چند است؟ نمبر چند است؟ چند؟ 44. نخنامه 45 کجاست؟ کی بیاره؟ چرا من نگفته بود درست که بگی نخنامه؟ شما یک ببینیم جنسازی رو ببینیم. برای ما خالد اصلا وران بگیر میشه. تو نه ولی بسیار. چطور است آجی سر؟ تو سی دکاندار؟ بله. خب چطور هستی؟ باز خوب. روزه چطور است؟ میکنم. خب شکر. همین این یگان جنسای قیمت است. یکی روغن 1770 روپیه گفته. روغن پیپه. 1770 چند است؟ این رو دلار پایین آمده با شما چند میفروشید؟ چرا بنا فروش؟ چند بر تو آمده؟ که ما بل داریم. بیار بل. بل داریم و چیزی که میخرید. تو بل 20 روپیه مال من داده. بیار تو بل. دلار هم ارزش ما خیلی کارو تو بیا اینجا بیا تو بیا اینجا بیا اینجا که چرا با تاریخ تیر مفروشه؟ اینجا با چند است؟ چند؟ امروز پوره شده خلاص. امروز پوره شده خلاص. یک روز دیگه. خیلی چرا آجی سبی تو 3 روز 5 روز پیش باید خبر شوی. نه خب. یا ما هم نو دکان هستیم. نه گرفتی دکان. چند روز میشه؟ یک 5 ماه 6 ماه میشه دکاندار هستیم. تجربه کار همون نداره میتونه نیست که خدای نخواسته بگیره ماشه اوجا بانه شرکت خودش تبدیلش بکنه یک ما بانش مسئول آخه متوجه که خیلی اون کارو میکنه در توی بل روغن بته خیلی کارا خواستانه راستی او گره جنسو تاریخ طولو گره خواهد ورسی پاک نشده جگمان بلزیره همون 24.25 همی داره دید ما حالا 23 نه 23.40 بود چه خبر داره 4 روز پیش هم میشه که بل سوردم من زرده را کلوب تای شامه من کشیدم برش تو بدی؟ آه قبونه 16 سال شد خودت جور $16 گرفته چند؟ 23 شده چند خسته 23.40 است برای من معلوم است امونه که بلش به شما کشیدم 23.40 چقدر من 16.61 به دلار امروز با دلار امروز نه امروز خرزان است سایکو صبر 23.40 ضرب 69.70 اگه به امروز بری ثابت کنم آجی صاحب 1630 روپیه 1630 روپیه ما فایده بندازیم 1670 1700 تو 1770 سودا کردی ما سایست ما 1770 از دان ما خود آجیست از دان تا ما چی کنم برای ما تو احمد محمود یک چیز هستی ما نه خودم تو همین کارو کردی حالا تا پیش هفته رفت خودم حالی صاحب همین نماینده تو می از دکان یا نه این نه نماینده خیلی چرا اینجا ماندم ما گفتم یک دقیقه اینه بیادر هم استاد بود او را گفتم یک دقیقه باش که من تا اینجا کار دارم این کار ما هر وقت که از ما کسی آجی صاحبی کار نکو یک دوم اینی را از کدامش کمپانی گرفتی؟ اینجا اصل داریم ما کجاست؟ مرا بیل از رو بده این کدام کمپانی است؟ بله آویز سایکو آجی صاحب محترم سایکو تاریخ داره؟ بیادبی ما با شما را می کاغذ یاد 2 ماه شده که یاد باش کار ما تاریخ شب از این معلوم کنم که تاریخ خب را پاک بشه بیازو پاک میشن این هست کو تاریخ پاکش کردی چرا پاک شد تاریخ تاریخ از این را بیا پاک تاریخ دیگه جنس بگی پاک این شرکت برای من نشان میده شرکت هم داره شرکت کار داریم بعد شرکت دیزه شرکت می بکردم این چه میگه که تاریخ ما پاکی نه خب رو داره رقصیدی اینجا ما مثلا چرا دست پاکش پاک شده
این خراب هم است. چی؟ پاک شدن؟ پاک شدن چیش کن؟ ایره دور شده و خیلی نازه تاریخش پاک دیگه. نه واز معلوم میشه که سابقه اسپری بدید یک کار کنید. از اسپری دیدونه بدید. اسپری بزنید از پشت سر نه نه پاک شده نه. این تو بزنش خودش روان میشه. پاک شد. پاک هم میشه که دستم میکنم. اسپری استادش پاک میشه. هیچ حاجت به پاک نمیشه. اصلیش بزنید پاک نمیشه. بگوره قطعه جت کنید دام خلاص کنید خریدارش پیدا کنید. مالش چند ایش نامعلوم است اشکال تمام کرده ایش معلوم شد پیدا کنم معلوم دیگه خط نیست داشت دیگه تو صحیحش پیدا معلوم شد ما میخوایم معلوم شد ما معلوم شد ما این تاریخ پوره است تیرام یوی تیره چرا؟ تیره که چند روز پیش میتونم یعنی دو بوتل است؟ نه هست دیگه ما طول که دارته که بچه هلا گیره جمع کن بوتل نیست جام ما دیگه پایین ما لا دی وقتیم دیر بوتل ایدل تکیه بالا رو پایین کنید او روز متوجه شده تاش نمیره گوشام این نمیره خودش میخوره درا نه دفتر تیر سر پیدا این چی است؟ خیلی بیره بان ما یه مشکل نداره ما که ولی آجی نو دکاندار هم هستی نه دیگه دقیقش تا میشه کیگی تجربه نیست و ده گوره در جنس بعد عوض رایی گوری آنوازی سوالا با بیرا دیر از متوجه شده و دو بوتل شفتار کردم یک سکرتر بیسود دیگه زود دالا زود پایین کن همین دو داره نه زودانه زیاد هستی زود در دیگه پرتون سعی میکنیم دائم و پاک کردم سعی میکنیم بعد خطا میکنم این کار هم بازه در اصول ما نیست که تاریخ استیسه رو ما در مال تو بچه خود شرکت ها میره میبره پس این شرکت ها را این شرکت ها میبره پس تاریخ سرش میزنه باز برد میاره هیچی مانو نکنین این کار و اینی را برای من پیدا که بیرزیر این شرکت ما کار دارم این را پرت کریشم بازار میباشه شرکت گیر میکنیم میده واپسی میگیریم میگه من نمیگیرم میگیره شرکت شرکت ها میگه ما نمیگیریم میگه هر دکاندار میگه ناک پرت میگه ایجا ما تاریخ تیر نمیگیریم ما چی کنیم که میگیره دلیلش چی است خب پس حتما تاریخ میزنه آه پس تاریخ میزنه زود بگو بیار ایجا پرت چاکلیت پیدا کنه همون تاریخ خود نه او اگون وقت که چی بزنه او تاریخ خود چی میکنه پلاستیک باز چاکلیت خیلی زیاد چی نمیکنه کل چیز چاپ شده این صحیح صحیح نمیره با این تاریخ شد چی میزنه نه این خودزدگی نیست در خوب پوست نه این دیگه نوشتهش کدش چی هست نه چاپیست چاپ شده یک تاریخش جا باقی مانده این میبینید چه این تاریخش معلوم است زده شده نوشتهش هم فرق داره کل چیز فرق داره نرم ماشین یکی از تغییر نمیاره ماشین یعنی می فرق میکنه معلوم داره تازه خورده تازه یعنی میگم اینو اسپری بزن معلوم میشه ماست نه ما را سر اگر تک دور آدمی اینجا بتیه واسه حتی اگر باشه خوب است اونو بالا آجی سبز خود ترکه اگه داره بتیه عوام میبره اساسیت نکنه اینجاش بشه اینجا میبره نه یو بده سرچپه است آه زمینش میبره هیچ چایی رو خواهد این میشه بس این آقا بیاد خدا رابطی نه نه هست تو من عطر تو بده وقت شاید میره اوه نه ریج آدم نه جاج سبه سایکو کده خط از یه دیلو نه باش. نزن نه ناجی سر سایک خط خود از یه نمیره خب باز اینی را چه که بزنی پاک نمیشه بیار بزنم میره خیلی تو دیگه تو سعی واقعا تاریخ دیدیم متوجه به موقع تجربی از این نداریم که این اسپری دی پاک بشه این بی کلا مسکل دو روز میشه میره مخیلی تو برو خب من دیره کماره بته مرا آدرس بل داره بل بیا تو دیر آدرس چه بده اینمی نیست میره جبان
بده دیگه وقت کم عملی نه داره که نست نداره 49,000 پرم از این مال کنی صحیح است از اینی میاد هم از چاکلیت چاکلیت تاریخش سکر اینی چاکلیت است نیم تاریخی می چیز این تاریخ 12 29 29 دوایی خو غلط است تاریخ 19 است 19 است 19 4 5 روز پیش 4 روز پیش اینی بقدر خود چاکلیتی جا خو نیست این دست چاکلیت هست کل شب خود چاکلیت چیزا آیدین و فری خامه مینوی نر کو آیدین؟ آیدین سفید و علایی کدام یکیست دیگه ظالمان دمار است خیلی چاکلیت است اینه نه این برام چیست چاکلیت؟ چاکلیت آیدین 5 پاکت گفته نه 5 پاکت این خود دست 10 پاکت 10 پاکت است یا 5 که تاریخ پاک بشم متوجه ما با یک گفت چی شد خب ما میریم تاریخ سمیه کنیم میخریمش می این رو برای ما چه کو؟ چه کنیم پیدا کدام چاکلیت است کو؟ این آدرس اینش بیا سایت نامش هم بته نامش هم این شماره واتساپش آدرسش شرکت وارانه شرکت به اینجا نه واسطه دلار نمیگم دکاندارم میگم بعد دکان در منده خیلی یک تاریخش پاک میشه پورا خواه کسی میتونه فروخته اینه خرید دکاندار خریدن صحیح اما دکاندار باز میبینیم که از کی خرید از کامل منده کجا اون جنگ نشد دیدم